میکنه نوید کیا میشه و در میانه میدان ببینیم کار چگونه دنبال خواهد شد. سرپرست تیم سپاهان هم آقای رمضانی هستن. فرصت برای سپاهانی ها درون محوطه جریمه، ببینیم با این توپ چه خواهند کرد و توی دروازه. گل اول این مسابقه در شرایطی که زمان سپری شده از بازی رو ملاحظه می‌کنید به سود تیم شکل میگیره. میبینیم از نمای پشت دروازه چگونه دروازه وحید طالبلو باز میشه. از نمای دورتر هم گل رو ملاحظه کردید، از درون دروازه میبینیم و گل تصادف خیلی زود تثبیت میشه به سود استقلال. البته در شرایطی که شما تصاویر آهسته گل اول رو میدیدید گل تساوی تثبیت شد و مسلماً در حرکات آهسته گل رو که این بازیکن زده عنایتی با هم خواهیم دید. خب نوید یک بازی پرگل و زیبا دست آقای فرهاد کاظمی. خب گل استقلال رو با هم میبینید، این عنایتی است و ورود توپ به دروازه سپاهان. یاه اکبری مأمور زدن ضربه هست، بلند یه ضربه سر، فرصت خوب تیم استقلال. سوسکو گرفت، البته هنوز خطر دفع نشده و خطا نهایتا به سود سپاهان. خطای فراز فاطمی، تصویر سعید لطفی آخرین مدافع بازی کردید. فرصت و سپاهان حالا هست از سمت راست، یه ضربه و از کنار دروازه توپ بیرون میره. محمود کریمی این ضربه رو میزنه. در اون محوطه جریمه فرصت برای یاران استقلال و اخطار برای عنایتی. من یه پاسی بود فکر میکنم دلش بری به من و توی این موقعیت من دیریب سرپا زدم، اومدم برگردم مدافع عریف سد کرده و خوردیم به هم، خوردیم زنیم، من اعتراضی نداشتم. بعد فکر میکنم داور ازم چرا من کار داد، من از نه تمامی هم این طرف نوازی حتی به سود استقلال شکل میگیم. 82 دقیقه رو هم پشت سر گذاشتیم. منصوریان خوش به دروازه، بایستی به چرخه، این کار رو میکنه. کوتاه برای عنایتی، یک مهار سینه، یه ضربه توی دروازه. گل دوم استقلال به وسیله علی سامره شکل میگیره. شادمانی امیر قلعه‌نویی و دوستداران استقلال در ورزشگاه آزادی. شادمانی دوستداران استقلال رو ملاحظه میکنید. حدود 30,000 نفر که به ورزشگاه آزادی آمدند از تیم خودش حمایت کردند. تا به یک تصویر را ملاحظه میکنید، گل دوم تیم مورد علاقه خودشون رو میبینن. حمایتی و ضربه خوب علی سامره. استقلال پان اضافیه تازه هم گل رو ملاحظه کردید. با این گل استقلال باز هم در صدر جدول هست، هم پاس بازی خودش رو برده و هم استقلال. ببینید در حال سمری بازی خوب بقیه بچه ها بود، هر یه اتفاق بود تو جوری بالا سر من که استقلال رو برگردم میتونم تو بذارم که خدا شو رفت. اخطار برای فکری، اخطار دوم و اخراج. ملاحظه کردید صحنه به درستی کارت زرد رو داور به نشان میده، یک کارت زرد هم داشت، میپذیره و برخواستی از بازی بیرون بره. والا کارت زرد دوم من داد و کارت زرد دوم و کارت قرمز دیگه اخراج میشه. درست بود اخراجتون؟ کارت زرد اول کلا درست بود ولی کارت زرد دوم اصلا فکر میکنم اشتباه محض داوری بود. یه بازی خوبی بود و هم استقلال به دنبال بازی بود، هم پاهم بود، فوتبال خوبی بود، فوتبال قابل قبولی بود، سرعتی بود و ما به دنبال حتی تاکتیکمون برای بازی با الاتحاد بودیم. ضعفایی که در بازی رفت داشتیم، بودیم روی اون کار کنیم و بتونیم
ایبیاناتی که قدم با بچه ها کار بودیم اونجا حریف غلبه کنیم. باز یکی دو فاکتور دفاعی مامون، ولی خب بس استرس و بادور خوب باز میکردن، توپ خوب به گردش در میبردن. بالاخره هر نقطه ضعف داره، مسائل تاکتیکیش قطعا تو هم با قوت نیست. بچه ما نیمه اول خوب نبودن، ولی شروع نیمه دوم یه فشار نسبی آورد، ولی باز اوف کردن. ولی در دقایق آخر بازی خب ما با تعویضایی که داشتیم بچه هم زحمت کشیدن، تونستیم 3 امتیاز بازی رو بگیریم. در مجموع چه زحمت کشیدن، نتیجه هم راضی هم، ولی در حد اندازه خودشون ظاهر نشد.